مهندس پلیس صندوق چرا بازه؟ زنگ بزن به پلیس. یه مورد سرقت از من گزارش شده. باید سریع خبر رسون. صبح که اومدم متوجه یه سری تغییرات شدم. اول اینکه دزدگی کار نمی‌کرد اما کرکره ها بالا میرفت. همه کارمندات اومدن؟ اکثرا اومدن، آبدارچی نیومده. خانم اسم مستاجره رو میدونی؟ اسمش مسعوده. مسعوده اسمشون. من برای اومدنت باید چیکار کنم؟ جایی برای اقامت داری؟ یه جایی میخوام که دیده نشم. یه جای ساکت و آروم. دیگه نمیخواست با ما کار کنه. ماها منظور کیه؟ این دوتا مرحوم محبی و منادی و من. خوش اومدید. ممنون. رسیدم بخیر. حرف نزن، اینقدر بلا سرم اومده که حوصله حرف زدن ندارم. خوبی؟ به هیچ سوالی جواب نمیدم. فقط استارت کن راه بیافتم یه هتل جایی بخوابم. برو. Kimsiniz? Ne işiniz var? Polis, aç kapıyı. Merhaba. Merhaba. Mustafa Mavi sen misin? Evet benim. Gel, gel. Bu adamı tanıyor musun? Evet tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Nereden tanıyorsun? Buralar küçük bölge olduğu için herkes herkesi tanır. Motosikleti olduğu zamandan tamire gelirdi. Arabası da fazlaydı. Yani zaten müşteri miydi? Konuş lan. Eskiden adam kaçakçılığını yapıyordun değil mi? Ben sadece bir tamirciyim. Suçla filanla işim olmaz. Bu adamı nasıl? Tanıyor musun? Hayır tanımıyorum. İranlıdır. Önceden Adnan'a çalışıyordu. Adını bile duymamışım. Ne diyorsun? Benim bir suçu hatam olsaydı sabahtan geceye kadar eşek gibi sanayide çalışmazdım. Adnan'ı da müşterim olduğu için tanıyorum. Bak, benim bir hatam yanlışlığım olsaydı ailemle böyle rahat rahat burada duymazdım. Ulan bak, eğer yalan söylesen hayatına mahvederim. Anladın?
با توجه به مسدود شدن سایت شرطبندی و مخفی شدن یا فرار کردن سمیر، این سوال به وجود میاد که بعد از فرارش از ترکیه به ایران برگشته یا نه. خب این نتیجه گیری قطعیته یا مثلا احتمال؟ یه احتمال قربان. ولی فکر می‌کنم هیچ نشونه‌ای نداریم که سمیر تو فضای مجازی فعالیتی داشته. صدفا؟ نه تا حالا هیچ فعالیتی نداشته. ستود رد سمیر رو توی ترکیه از طریق این رابطت گرفتی؟ بله قربان، تماس گرفتم. سرگرد در جریانه. این آدم ما هیچ گزارشی مبنی بر حضور این در اونجا نداره. منتها یه بلاگر ایرانی که قبلا باش کار میکرده حدس میزنه که سمیر رفته باشه قبرس. نمیفهمم. اگه فرار کرده چه نیازی به پاکسازی بوده؟ به نظر من میخواسته اینجا شناسایی نشه، کسی نتونه پیداش کنه. با این احتمال نظریه جناب سرگرد در مورد اینکه امکان داره توی ایران باشه خیلی قوی میشه. این نکته قابل توجهیه. خانواده داره تو ایران؟ بله بستگان دور. سوابق چی؟ بالاخره این آدم یه مدت ایران زندگی میکرده. مدرکی، سندی، چیزی. تمام سوابق قدیمی رو زیر و رو بکنید. بالاخره باید یه چیزی پیدا بکنید. یه نفر برای این کار بذار. حتما قربان. خب ببین تا اینجا آب و برق و گاز اومده. تا همینجا هم همش حریم روستاست در واقع. خب اونجایی که میگی کجاست؟ جلوتره؟ آره جلوتره. بریم ببینیم. اون پشتی ها همه حله. اون سه تا هم به قیمت رسید. فقط میمونی یه دونه پشت سریمون اولی که یارو صاحبش خیلی دندون گرده. خب ببینم، یعنی الان اینا تو رو میشناسن؟ نباید اینجا ببینن زایی است؟ نه منو نمیشناسن، همه کارا توسط واسطه انجام شده. این رودخونه است؟ آره اونجا رودخونه است، ولی به حریم جاده و زمینا هیچ کاری نداره. خوشگله ها. آره خوشگله. میگم اینجا آماده شد باید یه واحدش رو برای خودمون برداریم، نه؟ بازک نمیر بهار میاد. حالا تا اون موقع کی مرده است کی زنده؟ یعنی آرزو به دل ما موند یه دفعه یه حرف انگیزشی بذاریم تأثیر مثبت رو شما بذاره. خب البته همین حرفایی هم که میزنی با نمک دیگه من بهش میخندم. زودتر باید اینجا رو جمعش کنیم. فقط باید بخریم اونجوری که میخوام. پیاده نشید. این مدت اصلا نباید اینجا رفت آمد کنیم، ملک تابلو میشه. من میگم که کاش اون پشت سریارم میخریدیم. یکی میاد میخره اذیتمون میکنه ها. خودت باید سفت و سخت وایسی پای کار دیگه. ببین مالک جلویی رو میتونی رازیش کنی؟ هر کاری میتونی بکن. بله بفرمایید، خودم هستم. بله حتما. بله مشکلی نیست، چشم. خدا میخوای بریم جلوترم ببینی؟ چه کسایی به کلید صندوق دسترسی داشتن؟ خانم به خدا من به همکاراتونم گفتم چند بار دیگه باید جواب بدم. اصلا جای نگرانی نیست. من فقط میخوام از زاویه دیگه به این موضوع نگاه کنیم. بله چشم بفرمایید. ببینین سوال من در مورد احتمال دسترسی به کلید است. بعد رفتن همکارمون من مسئول نگهداری کلیدهای صندوق شدم. همکارت؟ بله بله. قبل من ایشون مسئول بودن. بعد شما کلید اصلی کجا نگه می‌دارین؟ تو گاف صندوق آقای رئیس. فقط من و ایشون هستیم که بهش دسترسی داریم. به نظرتون علت این که سارق فقط به یه تعدادی از صندوق دسترسی داشته چیه؟
فقط مسئله کلیداست. بعد من میتونم قرارداد صندوق رو ببینم؟ بله حتما، ولی خیلی زیاده. شما نگران نباشید، من زمان دارم. چشم، میارم خدمتتون. جناب سرگرد تشریف دارن؟ بله منتظر شما هستم. جناب سرگرد آدرس درست بود. خونه واسه یه پیرمرد پیرزنه که سالها اینجا. این پله‌ای که میره به طبقه دوم. دستشوی حمامش مشاعاته. طبقه دوم اصولا اجاره میدن که مسئول باقری اجاره کرده. خودشون توی طبقه اول زندگی میکنن. این طبقه دومه. خونه رو کاملا بررسی کردیم ولی خب چیز خاصی دستگیرمون نشد. یه مش خرت و پرت بود که اکثرا هم دست دوم بودش. فرش و تلویزیون اینجور چیزا بود. صاحبخونه میگه هر از گاهی میاد اینجا. مثل اینکه خونه رو از تو دست اجاره کرده. یعنی صاحبخونه هیچ مدرکی از مستاجر نداره؟ نه. یکی از دوستاش اونجا بوده که می‌خواسته بلند شه، به خاطر همین به صاحبخونه میگه این دوستم مسعود باقریه. صاحبخونه فقط دنبال اجاره بوده قبول میکنه. چند وقت اونجا رفت آمد داشته؟ حدوداً 1 ماه پیش 2 شب اونجا میمونه، وسایلشو جمع میکنه میره. اجاره 4 ماه جلوتر هم میده. نقد؟ همشو نقد. این همه اطلاع رسانی میشه، میگن بدون سند مدرکیش معامله انجام ندید. بفرما. طرف از توی خونه صاحبخونه رد میشده، یه مدرک ازش نگرفتن. میگه آخه پول چقدر ارزش داره؟ بچهای بررسی صحنه جرمو بفرست برن اونجا، هر دو طبقه رو بررسی کنن. قرارداد بری صاحبخونه مستاجرم پیدا کن. اون دوست مسعود رو هم حتما پیدا کن بیار اینجا. چشمم پیگیری میکنم. خدمت شما. خیلی ممنون. این صندوق چرا تاریخ نداره؟ یک لحظه اجازه بدین. الان میام خدمتتون. خدمت شما. خیلی ممنون. خواهش میکنم. چرا این صندوق تاریخ نداشت؟ احتمالا یه اشتباه غیر عمده، متاسفانه بعضی وقتا پیش میاد. معمولا هم همین بعضی وقتاست که کار روتی میشه بعد درد سر میسازه. ببخشید میپرسم آقا مسعود چی میشن؟ دستگیر میشن مثل بقیه سارقین. بله، یعنی تکلیف پولا چی میشه؟ شما هم نگران دزدین هم نگران مردم؟ نه ببخشید من منظور خاصی نداشتم. شما هیچ وقت براتون سوال نشد چرا همکارتون فقط باید به یه تعدادی از این صندوق‌ها دسترسی داشته باشه؟ نه. چیزی نگرانت کرده؟ بالاخره یه روزی میرسه که ذهنتو با من قسمت کنی. چیزی نیست. یکم حالم بده. گفتن تو آزمایشم یه کیست مشکوک دیده شد. الان میخوای بیشتر بدونی؟ خب حداقل میتونم برات بهترین دکترا رو ردیف کنم. این روزا با یه شیمی درمانی در موردش اصلا حرف نزن. اینجوری بهتر ناامیدم میکنه. در موردش حرف نزنم که با خودت حرف بزنی؟ ساغر خانم بالاخره باید یه پنجره برای من باز کنی. این منم که الان بغل دستتم و پیشتم، از الان تا همیشه. من باید فردا برگردم تهران. قرار بود بمونیم که. کار دارم. طبق بررسی ما از اثر انگشت‌های استخراج شده از صندوق امانات بانک هیچ کدوم با اثر انگشت آقای مسعود باقری مطابقت نداره. ببینید جون سرگرد، من حدود 12 سالی که تو این عرصه دارم فعالیت میکنم. ما دزدگیرامون رو از یک شرکت بسیار معتبر که قبلش اعتبار خود شرکت
خدمات و پرسنلشون کاملا چک میشه خریداری میکنیم. ریموت های بانک ها رو هم هر 1.5 سال یه بار عوض میکنیم. نکته مهم این هستش که کد این دستگاه ها فقط از طریق پروگرامر منتقل میشه. نمونه این دستگاه که میگی تو بازارم پیدا میشه؟ ببینید من نمونه دستسازش رو دیدم، اما یه سری بردهایی رو این دستگاه نصب شده که سیگنال های ضعیف رو پردازش نمیکنه و کدها رو به صورت کامل منتقل نمیکنه و در ادامه هم امکان داره که اصلا قفل بشه. بین 1 تا 2 بار قابل استفاده است اینها. در مورد دوربینا چی؟ چرا پروتکل شما اینطوری نیست که ذخیره سازی فیلم یه جایی بیرون بانک، جایی که دسترسی نداشته باشه انجام بشه؟ ببینید الان امکانش نیست واقعیت. اما خب در آینده به نظرم ضرورت داره که این اتفاق بیفته حتما. در مورد دستگاه MVR چی؟ چرا دو حافظه‌ای نیست؟ ببینید جناب سرگرد، چیزی که شما دنبالش هستید طرح ضبط دوربین ها در سرور مرکزی هست که در واقع الان امکانش نیست و این نقص سیستمه که شما درست اشاره کردید. بیدار شدی؟ میخوای یه جا واسم استراحت کنی؟ نه خوبه. میخوام مراقب همه چی باشی. متاسفانه بازم مجبورم که با آدم مختلف کار کنم. میدونی آدمایی که یه وقتی برات دم تکون میدن یهو ممکنه برات چاخ بشه. به قول معروف مورچه که بال در آورد وقت زوالشه. باید حواست خیلی جمع باشه. حالا میخوای با کیا کار کنی؟ هیچ دستیش از 4 سال پیش. الان بهش میگیم مسعود. چه اطلاعات بیشتری در مورد مسعود باقری یا فرزاد میتونیم بهم بدیم؟ هر صحبتی بوده قبلا خدمت جناب سرگرد عرض کردم. الان دیگه حرفی ندارم واسه گفتم. اینجوری که نمیشه. تو محیط کارمندی مگه آدما چقدر میتونن به هم نزدیک بشن؟ به هر حال معاون شما که بوده نبوده، چطور ممکنه هیچ چیزی ازش ندونیم؟ خب مگه من میتونم ذهن آدما رو بخونم؟ توی مدت شده بوده با شما در مورد خرید خونه یا زندگی بهتر صحبت کنه؟ شما الان کسی رو میشناسید که در مورد خرید خونه صحبت نکنه؟ مسعود چطور؟ اون که در مورد همه چی صحبت میکرد. زمانی که مسعود استخدام میشه رئیس کارگزینی کی بوده؟ باش نسبتی داشته؟ نسبت که نمیدونم، اما آقای کندوری بودن. مسعود توی بانک حساب شخصی داشته، درسته؟ بله. بعد شما فکر میکنین برای چی کل حقوقش یه جا به حساب یه نفر توی بیرجند واریز شده بوده؟ بیرجند؟ بعدش چی؟ میمونی یا میری؟ میمونم تا نتیجه اتفاق. نتیجه چی میخواد باشه؟ اونش مهم نیست، با هم کار نداشته باش. مهم روششه که باید برات مهم باشه. از کار جدیده ها؟ روش چیه؟ باید کلینر باشه. چی باشم؟ پاک کننده. باید نفر اول قبل از همه برسی. حتی ایجا جمع کنی. اجازه ندی کسی من دور بزن. میدونی پول عطر خودشو داره، ولی خب بدن هر کسی هم میسازه. حالا استراتژی من چی باشه؟ تو باید حواست به مسعود باشه، چشم ازش بر نداری. حالا در مورد پیمان بگم؟ اون دیگه سوخته است. نسوخته ها، میشه کمکش کرد. نه فعلا میخوام یه نفر رو برام پیدا کنی. اون موقع که من دیدمش یه دختر بچه کوچولوی ناز بود، الان باید خانمی شده بشه برای خودش. اسم بده. مینو لارستانی. موقع به من میگفت عمو. وقتی پیداش کردی بهش بگو عمو برگشته. مینو لارستانی. پیداش میکنم. جناب سرگرد، با بررسی‌های ما تو مخزن صندوق امانات نشون میده که تمام اثر انگشت‌ها متعلق به مالکین صندوق‌ها و مسئولین فعلی بانک. تو باجه هم به همین ترتیب. ولی تو آشپزخونه نمونه اثر انگشت مظنون پرونده وجود داره
که با نمونه اثری که توی دستگاه ورود و خروج هست مطابقت داره. نظر در مورد قفلا چیه؟ قفل عمدتاً از داخل دست نخورده ولی از بیرون باز و بسته شده. از بیرون باز و بسته شده؟ بله، از بیرون باز و بسته شده. البته ما نمونه اثر انگشت فرزاد رو قفلای بیرون هم پیدا کردیم. این در حالیه که هر روز بعد از قفلا توسط معاون شعبه باز و بسته می‌شده. فرزاد 1 ماهی که خودش رو باز خرید کرده. بله، کاملا درست. خب این خودش مدرکه دیگه. منم با شما موافقم. البته ما تو ظروف غذاهای استفاده شده یه لقمه غذای نیمه کاره هم پیدا کردیم که دادیم آزمایشگاه برای بررسی دی ان ای. یه مقدار زمان میبره تا جوابشو بهمون بدن. در مورد اتاق کنترل چی؟ متاسفانه تصویری نداریم. تمام هاردا رو با خودش برده. گیرت تنگ شده ها. آدم دلش برای جایی که ازش فرار کرده تنگ نمیشه. چرا دماغی ناراحتی؟ شال بودم که فرار کردم. گفتم دیگه پشت سرم هم نگاه نمیکنم. همین آدم ها کاری کردن که من فرار کنم. با همین آدم ها بیزینس شروع کردم. با همین آدم ها همکاری کردم. همین آدم ها هم گیرم انداختم. با اینکه فرار کردم میدونی اینجا یه جوری یه اتمسفری داره که آدم تو خودش گیر میندازه. از آدمای قدیم کیا تو رو میشناسن؟ از آدمای قدیم که کسی برام نمونده، فقط پیمان و 2-3 نفر دیگه. هم که 2 تاشون بعد مرگ سعید رحمتی و کوشا محبی بساطشون رو جمع کردن و رفتن شهرشون و بعدش هم در رفتن. جریان بابک هم که شنیدی دیگه. آره نه. اونم که پلیس دستش بهش نرسید. پیمان هم زرنگ بود، حرف تو رو گوش کرد. بزن کنار حالم بده. چی شد؟ حالم دو کیلومتر جلوتر یه کافه هست، میخوای ببرم یه قهوه بزنی روشن شی؟ نه باید بریم اصلا. الان بهتری؟ پیمان تو رو میشناسه؟ پیمانو من میشناسمش. چرا گذاشتی بمونه؟ پلیس روش سوار بود قبل من و تو. اشتباه کردم با آدم ثابت کار کردم. اشتباه. تو هم سنت رفته بالا دیگه، نباید اونا رو حذفشون میکردی. یادم نمیاد ازت نظر خواسته باشم. اینجا آدما خود به خود فراموش میشن. این قتل و مرگه که فراموش نمیشه، حتی اگه سرپلای مالی تو باشن. آفرین. این لکچرها رو خودت میدی؟ بر من کلاس میذاری؟ فقط 2 نفر میدونستن من چی کار میکنم. منادی و پیمان 2 تا از خورده آدمای من بودن که ظرفیت اون در اومده نداشتن. فقط کافی بود لب تر کنن تا حداقل 5 تا از رابطهای مالی من بسوزن. پلیس ترکیه هم همینطور کانالهای مالی منو میشناخت. پسر جون، وقتی قرار باشه یک امپراتوری فرو بریزه همه باید قربانی بشن، هیچکی نباید بمونه. میدونی چرا؟ چون وقتی میخوای یه کار جدید شروع کنی اول از همه اونا برمیگردن مثل زالو میچسبندت. فهمیدی؟ پس دیگه بهتره فراموش کنی من چی کار کردم. برو سوار شو بریم. شما اینو زمین پرونده کن، بعد اینجا شماره قراردادتون و شماره صندوقت هم بنویس. این آقای ورد توضیحاتت کامل. آقای محبی، من پرونده شما رو خوندم کامل بود. تشریف ببرید با جای 7 کارتون. اینجا مقدار دلاراتی که مشخصه، ولی سندهای خونت هم ببین بگو کدوم محضر قرارداد داره. آره، بعد سوال مهم میدونی کدومه؟ اینه از موجودی صندوقات کی اطلاع داشته؟ برادرات میدونن. پس اینو میبری ثبت میکنی.
سسا و سرعت با کدوم استاندارد داریم؟ انتهای سالن دست راست همکارم انجام. زندگی ما بردن یه قاف صندوق دلار طلا داشتم الان کجاست؟ این همه آدم واسه همین کاری اینجا دیگه. اصلا من از چه خبر؟ با یه 1000 نامه سایت پر کنی دیگه. الان میگم جناب سرهنگ کمکت کنه. جناب سرهنگ یه لحظه اجازه بده. این پرونده رو ثبت می‌کنی برای ایشون؟ کریم خانی. جناب سرگرد کارت اینجا تموم شد؟ تقریبا تمومه. یه محدوده ساعتی بهشون اعلام کردیم. بچه‌ها خبر بده دوباره جلسه داریم. به خبری ازت نبود؟ نبودم تازه اومدم. کجا بودی؟ سیار بودم تو همین کشورهای پایینی بیزینس های مختلف میکردم. خب ما هم ببر. چوب کاری میکنی؟ شما که با بالا پایین شدن دلار کلی پول پارو میکنی. اف بابا خبری نیست. کارت‌ها متعلق به کشورهای مختلفه. اکثرا هم اعتباری. فقط تعجبم اینه که چرا با نامه‌های مختلف. تعجب برای چی؟ این همه اسم تو یک صندوق. یعنی استفاده سو؟ باید با بانک‌ها تماس بگیرم. این بردها مربوط به ربات‌های انسان نمایی هستند که 3 سال پیش توقف تولید شدن. لطفا بدینش به من. گفتین اسم صاحب صندوق چیه؟ شهرام پاینده آزاد. شغلش چی بوده که اینا تو صندوقش پیدا شده؟ تحقیقات اولیه من تا همینجا بود، ولی اگه بخوایم میتونم بیشتر در مورد صاحبش تحقیق کنم. بد فکری نیست. با همراه جناب ستوده این کار رو انجام بدید. میتونه موضوع جالبی باشه. ببینم تمام صاحبین صندوق اومدن در مورد محتوای امانتشون توضیح بدن؟ خیر. عجیبه. گفتین چند تا صندوق بوده، چند تا شکایت؟ 80 تا صندوق، 52 تا شکایت و اظهارنامه. کار تقسیم می‌کنی. 52 تا مال شماها، اونایی که نیومدن رو با مدارک بفرست دفتر من. بچه‌ها خسته نباشید. خسته نباشید. خسته نباشید. میخوام برام چنج کنی. ارز دیجیتال بخری. چقدره؟ $1,000,000 نقده. تمیزه؟ بیزینسم اونجا به یه ایرانی فروختم، اینجا پول گرفتم. کجاست؟ تو رختکن تو ساک ورزشی. شماره حسابم هست. موقع رفتن بهت میدم. فقط باید زود انجام بشه. کارمزد 10%. 10%. خوبه.
سلام. سلام. چه تیپی زدی؟ کل ساختار رو به هم ریختی. خوبه؟ خوبه ولی تازه داشتم به قیافه قبلی عادت میکردم. دیگه باید به این قیافه عادت کنی. دیگه زدم به سیم آخر، زدم زیر میز، گفتم گور بابای سابقه و مابقه هم کرده. زندگی نمی کردم، من داشتم میمردم به خاطر دلتنگی دوری از تو. رفتم مستقیم پیش رئیس گفتم آقا من از فردا نمیام. خب بعد رئیسه چی گفت؟ هیچی، یکم من و من کرد، گفت یه هفته بهت مرخصی میدم. گفتم آقا میگم من نمیام. یعنی شما بزن ترک کار، یعنی شما اصلا نمیخوای منو درک کنی. گفتم بای خداحافظ شما. باری کلا فرین، اینجوری نشناخته بودمت. حالا دیگه شناختی دیگه، خوشحالی ها؟ آه خب معلومه اینطوری بیشتر همو میبینی. باید فردا زنگ بزنم به رفقام، باید دنبال کار بگردم. کجا میخوای بمونی این مدت؟ فعلا خونه یکی از همین رفقا میمونم دیگه. گوشتت نیست تو؟ نه، آب پرتقال خوردم. آب پرتقال که بیشتر آدمو گشنه میکنه. ای بابا، مگه آدم قراره چقدر عمر کنه که به خاطر چندر قاز حقوق باید تو شهرستان با هم سر و کله بذارم؟ خب منم تو زندگی دلم میخواد به یه چیزایی برسم. دلم میخواد به هدفهایی مثل زندگی مشترک فکر کنم. آره خب حالا با کی میخوای به این زندگی مشترک فکر کنی؟ الان با کیم؟ الان که با منی که خیلی هم گشتمه. بریم یه چیزی بزنیم؟ بریم یه چیزی بزنیم. نمیفهمم، یعنی سیستمای ما اینقدر باگ داره که طرف به راحتی تونسته برای خودش مدرک جعلی درست کنه؟ ظاهرا که اینطوریه قربان. البته این نشون میده اون طرف از دوران نوجوانی داشته تلاش میکرده هویت جعلی ایجاد کنه برای موارد سود. خوب گفتی، دوره نوجوانی مهمترین دوران برای تصمیم‌های بعدی. خب ما الان از این مسعود باقری یه عکس داریم و یه اثر انگشت. بله قربان، دقیقاً. البته فرزاد هم هست که صدفا مینا داره رو موردش کار میکنه، از طریق ارتباطاتش تو ترکیه جای دیگه پیداش کنیم. سیاوش، من روش کار تو دوست دارم، استدلال ها تو، ولی گزارش کاملتری لازم دارم. این نبود مدارک هویتی سارق یه مورد نادره. این آدم سالها زندگی کرده، تو ایران هم زندگی کرده. چجوری ممکنه حتی یک بار هم اسناد هویتیش پاش نشده باشه؟ برنامه ریزی داشته قربان. نمیفهمم. من انگیزه سارق برام مهم نیست. اما مثلا نقص سیستمه. این مورد جدی باید پیگیری بکنیم. این آدم کجا، چجوری تونسته اسناد هویتی جعلی برای خودش جور کنه؟ این سوالیه که برای منم ایجاد شده. خیلی خوب، تو پیگیر سارق باش، من از طریق دستگاه‌های مسئول این ماجرا رو پیگیری میکنم. پری چشم. تا هیچ شرط نشد. دست در اینا رو نبردش دیتا. اینه یه دونه دیگه هم اینجا گذاشته بودم. یه دونه مال موبایل هست، یه دونه مال اون بشقابه اون پایین. آقای کرم خانی، یه لحظه اون پرونده رو میزی تو برای من میاری؟ اینا رو یه زحمت بکش ببر دیتا، اینو خیلی مواظب باش ضربه نخوره. دست در
اینم اسم مشخصه حساب سندش رو من بگو، من با پرونده‌آوری چک کنم، اگه همخونی داره زنگ بزنیم بیاد ببره دیگه. اینا الان داشتی پیگیری می‌کردی این سند رو؟ مهدی مهویزانی درسته؟ همخونی داره با اون؟ مهدی مهویزانی. نه. الان اونو با بینا هماهنگ می‌کنم، بینا پیگیریش بکنه. به بینا مربوط میشه. نخورده اینا شماره‌اش؟ اونایی که صورت جلسه کردیم زنگ بزنیم بیان ببرن. اینم نیست نه اینا نیست. این سند مربوط به اصالات صندوق 24. باش دست درد من ثبتش می‌کنم. سلام بفرمایید. با من تماس گرفتن گفتن ظاهرا از صندوق امانات بانک دزدی شده. بله اسمتون؟ ساغر علیزاده. ساغر علیزاده. خانم علیزاده لطف کنید که اسم مشخصاتتون اینجا بنویسید. خیلی ممنون. خانم علیزاده متاسفانه همونجور که همکارای ما به شما گفتن صندوق امانات بانک مورد سرقت قرار گرفته. شما الان یه لطفی بکن برای من ارزش مادی وسایلی که تو صندوقتون داشتین رو بنویس و یه لیست بنویس از وسایلی که تو صندوقتون داشتین. اگه سندی، تصویری، چیزی هم از وسایلتون دارین هم لطفاً بگین و اینکه از چه سالی صندوق رو شما گرفته بودین که ما بتونیم پیگیری کنیم. خیلی ممنون. خدمت شما. چی شده خانم خوبی؟ یعنی الان همه وسایل صندوق منو دزدیدن؟ متاسفانه بله. خانم چیزی شده شما وسیله با ارزشی تو صندوقتون داشتین؟ کلی یادگاری های خانوادگی داشتم. تاج عروسی مادرم، ساعت مچی بابام که مرحوم شده، گیره سر بچگی، کلی از این چیز. فقط همینا بوده؟ این چی همینا بوده خانم؟ همینا هیچ کدوم قابل جایگزینی و خریدن نیست. نمیدونم اینا به چه درد دوز میخوره که اینا رو برد. بله درک میکنم، من واقعا متاسفم، ولی خب الان کاری از دست ما بر نمیاد. شما لطفا لیستتون رو بنویس تا ما پیگیری کنیم. خانم الان من چی بنویسم تاج عروسی مادرم آوردن. اصلا برای کسی مهمه؟ برای دوز یا برای شما مثلا مهمه این چیزا؟ بله ظاهرا همین جوریه، ولی خب همین وسایل شخصی شما که ممکنه برای کسی مهم نباشه میتونه به ما کمک کنه که سارق رو پیدا کنه. لطف کنید که اونجا بنویسید. چطوری میتونیم اطلاعات بیشتری از مسعود داشته باشیم؟ الان مسلم شده کار ایشون بوده؟ البته من هر چیزی که لازم بوده خدمت همکار خانومتون گفتم. شما میدونین چه مقاطعی کلی دستش بوده؟ متاسفانه بله. ببین مدارکی که برای استخدام ازش گرفتی خیلی مدارک محدود کمیه. می‌خواستم بدونم تو طول زمانی که اونجا کار می‌کرده سابقه اینو داشته که دوستی، آشنایی، رفیقی از بیرون بیاد بانک پیشش یا خودش درخواست وام یا باز کردن حساب برای شخص ثالث داشته باشه؟ نه. رابطه‌اش با بچه اتاق کنترل چطور بود؟ با همه خوب بود. چرا باید کلید اتاق کنترل دست کارمنده بوده باشه؟ خب این اشتباه مسئول ما قسمت بود. معمولا چه مدت زمانی پایین بود؟ میخوام بدونم که چقدر فرصت داشته شما رو رصد کنه. معمولا کم. ولی اینجوری که معلومه خیلی هم زیاد بوده، چون تک تک رفتارهای ریز کارمندا رو هم میدونسته. چرا باید قفلای بیرون دستش بوده باشه؟ اون که یه کار روتین بود، بارها و بارها شده بود اون درا رو قفل میکرد. روتین بود.
الو بهتا سلام. سلام. حسابتو چک کن. باشه ممنون. همینجاست. معلوم نیست چقدر اینجا بمونم. مطمئنه؟ به هر حال اینجا جاییه که باید بشناسی دیگه. اینجا کار زیاد داریم. مطمئنم اون چیزی که دنبالشم اینجا نیست. ولی برای عادی سازی باید رفت و آمد کنم. یه وقتایی هم تو باید بیرون بمونی تا من بتونم راحت بخوابم. برای محافظت از خودت چیزی لازم داری؟ میخوای اسلحه چیزی برات بیارم؟ نه لازم نیست. این پیشت. ببین اومد. این چی؟ تو مسیر که میومدم مجبور شدم یه سری آدما رو که دل خوشی هم از من ندارن جارو کنم. این تایم نامردیه. وقتی ما هم دیگر میشناسیم که نباید با پلیس کار کنیم. مزیق و ماشیم باید بتونیم مشکلات بینمون و خودمون حل کنیم. پلیس من آدم معمولی هست. کسی رو فروخته؟ شمارم مال همینجاست. پیداش کن. یه قرار باش بزن. میخوای چمدون تو بیارم؟ نه. منتظرم نبودی نه؟ چرا؟ ولی نه اینقدر زود. خوبه. خدا کنه تو زرد عذاب در نیاد. نکنه روح خواهرم میخواد چیزی رو من بگی. آره میخواد بگه یه نفر اونو کشته. به نظرم استراب داره. استراب خیلی جدیه. اصلا این موجودات همه زایده استرابشن.
نمیخوام تو رو از دست بدم. نمیخوام آسیب ببینم.